کشورها کمتر خوشتون میاد یا اصلا بدتون میاد احتمالاً؟ خودت از کدوم بدت میاد؟ بگو منم همونو بگم. بدم میاد. من از هیچ کشوری بدم نمیاد، برای اینکه همشون انسانن، آدمن و دارن زندگی میکنن. حالا زیاد نمیخوام بحث سیاسی اینا بشم. کره شمالی. اسرائیل بدم میاد. کشور نیستش که بابا. طبیعتا آدم حتی به انسانیت نمیتونه اونا رو قبول کنه، چه برسه به اینکه حالا بخواد به عنوان کشور قبول داشته باشه. بهش فکر نکردم ولی چین بدم میاد. کشوری که جنگ طلبن. از کشوری بدم میاد. مگه میشه آدم از یه کشوری بعدش بیاد؟ نمیشه گفت یه سری چیزایی رو. نمیشه، بهتر نگم. از اسرائیل خوشم نمیاد. فکر کنم سالانه 6000 تا قتل واسه مکزیک زیاده. بیشتر از کدوم کشور بدتون میاد یا خوشتون نمیاد اصلا؟ کشوری که بعدم میاد آمریکا، اسرائیل که با ملت‌ها، حالا زیاد نمیخوام بحث سیاسی اینا بشم. اصلا زیادم نمیخوام اظهار نظر کنم در این مورد. ولی من فقط میگم از ایران خوشم میاد. انگلیس. دلیلتون چیه؟ 3-4 قرن اخیر دلیلش ناشخصه. از کشتار تو خود اروپا، انگلیس، ایرلند، آفریقا، بومیای استرالیا از همه بهتر میتونن. کشور خاصی نیست که بدم بیاد. نمیدونم، هر ملتی یه فرهنگ خاص خودشو داره. منم از کشوری نیست که بدم بیاد. نه، همه کشورها قابل احترامه. فرانسه. چرا؟ کلا یه جوری حال نمیکنم باهاشون، با اینکه خب عمدتاً وقتی صحبت بحث هنر و اینا میشه یه فرانسه یه نقشی داره، همیشه حرفش زده میشه، ولی کلا خوشم نمیاد ازش. نمیدونم چرا. از هیچ کشوری بدم نمیاد. حتما باید که دشمنی داشته باشیم. نه بدم نمیاد. افغانستان. چون که مردمش به جای اینکه وایسن از کشور خودشون دفاع کنن و سعی کنن درستش کنن، پناه میبرن به کشورهای دیگه. از هیچ کشوری، به خاطر اینکه هر کشوری یه سری شرایطای خودشو داره و خب مورد پسند خیلی هستن شاید از کشور ما الان بعدشون بیاد، ولی هر افرادی کشور خودشو دوست داره و یه سری مثلا معیارا واسه کشور خودش داره. از کشوری بدم نمیاد. چرا؟ به خاطر اینکه برای سیاحت، برای گردش میرم، بخوام برم پولشو داشته باشم میرم میگردم، یه آب و هوای عوض میشه، یه دید بازدیدی میشه، یه به قول معروف گفتنی این جاهای دیدنیش آدم میبینه. افغانستان. چرا؟ فرهنگشون ضعیفه. واقعا کشوری نیست بخوام بگم بدم میاد، ولی با ترکیه زیاد حال نمیکنم. چرا؟ نمیدونم، یه چیز ذاتی، شاید از کوچیکی بوده. من آمریکا. استکباره دیگه، دشمنمونه. اسرائیل. بعد اسرائیل بدمون میاد، دشمنه. بعد از کدوم کشورها دیگه؟ از این کشورهای روسیه اینا هم بدم میاد. نوازی از همون اول با ما مشکل داشتن، با سلجوقی‌ها، با عثمانی‌ها. من از ترکیه خیلی خوشم میاد حقیقت. چه زمان سلجوقی چه زمان عثمانی. پایتختش هم که قسطنطنیه رو گرفتن کردن استانبول. کره شمالی. به خاطر اینکه قوانین سختی دارن، مردمش زندگی راحتی ندارن و فکر میکنم که به رفاه بیشتری نیاز دارن. با شما من خوشم میاد. بدم هم نمیاد. فرقی نداره. اسرائیل بدم میاد. کشور نیستش که بابا. من چرا کشور حساب میکنید اصلا؟ رژیم صهیونیستی بگیم بهتره. کشور یا آخر. عراق. چرا؟ خوشم نمیاد. نمیدونم، احساس میکنم نمیتونم باشون ارتباط بگیرم کلا با مردمش و اینا. بهش فکر نکردم ولی چین یا هند، به خاطر مردم زیادش، آلودگیشو، غذاهاشو. آره. نه، همون کشورهای مثل عراق و افغانستان و اینا که بیشتر خیلی جنگ و اینا، کشورهای خوبی نیست دیگه زیاد. نه. ببینید، بس سر ملته و مردم کشورهای دیگه و خب فرهنگشون. اینکه هر فرهنگی، هر مردمی توش هم خوب داره هم بد داره و هر فرهنگی به عبارتی خوبیای خودشو داره، بدیای خودشو داره و برای خودش محترمه.
اینکه حالا من بگم از اون فرهنگ بدم میاد یا از اون ملت بدم میاد به خاطر رنگ پوستشون، اینا خب انسانی نیست. برای همین من به صورت کلی از هیچ کشوری بدم نمیاد. کشوری که بیشتر توش جنگ باشه، مثل کشور افغانستان که خب دولتش به مردم اهمیت نمیده، بیشتر فکر قدرتن، جنگ سر قدرت، مردم خب اذیت میشن این وسط. یا یمن که دوست دارم، عربستان خب اونجا جنگ ایجاد کرده، مردم تو فشارن، اهمیت نمیده. خب عربستان واقعا فکر میکنم نباید این کارو بکنه، باید متوقف کنه این جنگ رو. کشوری که جنگ طلبن بیشتر. من هم همین شاید با دولت بعضی کشور مشکل داشته باشیم، مثلا یا تصمیمات سیاسیشون بر خلاف مثلا اخلاق و اینا، ولی خب نه ملتش که مردم هممون انسانیم، بالاخره همدیگه رو دوست داریم، مشکل نداریم. کشور خاصی بدم نمیاد، به نظرم هر کدوم از کشورها تمدن خاص خودشونو دارن، فرهنگ خاص خودشونو دارن، خیلی میتونه جذاب باشه. بدم میاد. کدوم کشور بدم میاد؟ از زیمبابوه. چرا؟ اصلا هیچ اطلاعاتی در موردش ندارم، هیچی ندارن دیگه اونا، بنده خدا. فقط ایرانی دیدم تو عمرم، نمیتونم نظری داشته باشم. بدم نمیاد واقعا. از کشوری بدم نمیاد. خیلی کشوران هم خب نمیشناسیم دیگه، حالا یه سریا رو میشناسیم، دلیلی هم نداره بخواد بدم. واقعیتش من از کشوری که نسبت به ایران بدبین، در واقع رفتار خوبی نداشته باشه، بخواد ضربه بزنه، از هر فرصتی برای ضربه زدن استفاده کنه، بدم میاد. یعنی من الان در رأس کشورها اولا از اسرائیل که ما اصلا قبولش نداریم به عنوان کشور، ولی بالاخره کسی که میاد خاک کشور دیگر رو تصاحب میکنه، بعد میگه که آقا کشور ماست و تازه مورد آزار قرار میده مردم بومی اون کشور رو، خب طبیعتا آدم حتی به انسانیت نمیتونه اونا رو قبول کنه، چه برسه به اینکه حالا بخواد به عنوان کشور قبول داشته باشه. تمام کشورها، انگلیس، آمریکا، اسرائیل، که با توطئه علیه کشور ما سعی میکنن که کشور رو زمینگیر کنن، دانشمندای ما رو ترور میکنن، افرادی مثل حاج قاسم رو ترور میکنن، با تحریم‌های اقتصادی فشارهای اقتصادی و مالی به مردم وارد میکنن. ما نسبت بهشون قطعا خوشبین نیستیم و کینه ازشون به دل داریم. نه از کشوری ما بدمون نمیاد، همشون خوبن، دستشون درد نکنه. آمریکا مثلا فاصله طبقاتی زیاده، حالا اینجوری که اخبارشون میده نه، ولی خب اینجوری که واقعیت بچه‌ها هستن، خبرها میرسه دستم، نه اینجوری نیست. یه سری ایالت‌ها واقعا فاصله طبقاتی زیاده. افغانستان مردمش خیلی سختی میکشن. من از هیچ کشوری بدم نمیاد. چرا؟ خب مگه میشه آدم از یه کشوری بعدش بیاد؟ از یه آدم، همه آدمن، مگه میشه آدم از نمیشه. عربستان حقیقتش دیگه واقعا به اوجش رسونده دیگه. میدونید دیگه نمیشه گفت یه سری چیزایی رو، دیگه نمیشه، بهتر نگم. خودت از کدوم بعدت میاد؟ بگو منم اونو بگم. خب فکر کنم اول نستم میره کره شمالی، بعد چیز دیگه به جز اینجا به ذهنم نمیاد. خب خیلی وضعیتش خرابه، هیچ چیز آزادی طوری نیست توش. نه واقعا از جایی بدم نمیاد، بیشتر دوست دارم که عشق بورزم، دوست داشته باشم تا اینکه بخوام متنفر باشم. فکر نکردم طالبش. از اسرائیل خوشم نمیاد. چرا؟ یکی اینکه ضد کشور خودمه. مغولستان به نظرم آدمای وحشی هستن. آره خیلی بیش از حد وحشی هستن. فکر کنم افغانستان. چرا؟ به خاطر این اخبارای بدم نمیاد، دلم واسهشون میسوزه، به خاطر این شرایط طالبان و این زنا و آدم اذیت میشه. من از گواتمالا بدم میاد به خاطر سیاستش، به خاطر دولت‌های موازی که داره، به خاطر اینکه اونجا ضعیفا ضعیف‌تر میشن و قدرتمندا هیچ موقع ضعف رو تجربه نمی‌کنن. از مکزیک هم خوشم نمیاد، حالا گواتمالا بیشتره اون شدت نفرتی که ازش دارم. همه جا خوبه، مردم خوبن، ولی فکر میکنم اون چیزی که باعث انتشار فرهنگ میشه فقط مردم نیستن. اون چیزی که باعث پیشرفت مردم میشه فقط مردم نیستن. و کشت و کشتارهای زیادشون، فکر کنم سالانه 6000 تا قتل واسه مکزیک زیاده. با اون کشوری با اون جمعیت گواتمالا بدتره. نه تا بال بهش فکر نکردم، نه فکر نمی‌کنم. ذهنیتی ندارم نسبت بهش. روسیه نمیدونم بدم میاد ازش.
نه الکی که نه، به نظرم رفاه مردمش در سطح توانایی نظامی که ارائه میده نیست. یعنی خودش رو یک کشور سطح اول ارائه میده ولی خب بچه‌هامون اونجا دیگه خوشم نمیاد دیگه ازش. خونه‌ها کوچیک، زندگی ها سطح پایین‌تر. کشوری که توی جامعه سرمایه‌داری خیلی فشار آورده، مثل آمریکا، مثل حالا فرانسه یا کشورهای دیگه. حالا همه کشورهایی که جامعه سرمایه دیگه شون غالب شده. کلا کشورهای اروپایی مثل آلمان و اینا. آره، چون خیلی دید نجات پرستانه‌ای دارن. یعنی یعنی مثلا رفیقام هستن اونجا میدونم. مثلا اینجوریه که شما حتی مثلا اونجا بازم موفقم که بشین، باز یه دید نجات پرستانی دارن که شما مثلا از یک کشور آسیایی اومدی، نمیگن ایران، میگن آسیایی. کلا دیدشون اینجوریه. آره. ممنون وقت گذاشتید. روز خوبی داشته باشید.